من مادرم. من روحی سرگردان یک زنم که زمان جگرگوشم را تک و تنها در این دنیا گذاشتم و رفتم. اما من رفتن نمیخواستم. آخر او به من نیاز داشت. کوچک بود. من باید کنارش می بودم. کلانش می کردم. با او محبت مادرانه می بخشیدم. عزیزی اوچه، کجا هستی؟ چی حال داری؟ خوشحالی یا غمگین؟ گرسنه یا سیر؟ های زنده ها، های مردم، آیا شما او را میبینید؟ سرش را سیله میکنید، اشک چشمانش را پاک میکنید. فرزندی من کجاست؟ باز ایدی مادران است. همه اینجاست، اما مادری من نیست. مثل هر ساله دسته گل آوردم و چه یادت کردم. میخواهم ببینمت، به آغوشت بگیرم و از بویت سیر شوم و چه چگونه توانستی مرا تنها گذاری اوچه جان؟ میمیرم برای جانی اوچه، خوشروی اوچه، بچه‌ای بزیبی اوچه. من اینجا. تو مگر مرا نمیبینی؟ کناری تویم عزیزکی اوچه. آخرین یک نامه تو داشت آهنگی جدایی، گفته بودی هشتمین مرد تو به دیدارم بیایی. روزی مادر هم گذشت، دسته گل شد خزان. مادری امیدوارم خسته شد از راه پایی. نامه تو نامنه گویا که یک شهنامه بود. روزی مادر از غمی تو در تن من جامه بود، در تن من جامه بود. نامه تو نامنه گویا که یک غمنامه بود. روزی مادر از غمی تو در تن من جامه بود، در تن من جامه بود. جامه غم پاره کردم، من خدا را زاره کردم تا تو را از من نگیره. زندگانیم نمیره. جامه غم پاره کردم، من خدا را زاره کردم تا تو را از من نگیره. زندگانیم نمیره، زندگانیم نمیره. حرفی بدخواهان شنیدم، زهر تنهای چشیدم. بعد تو بعد تو من خنده ای به غم ندیدم، به غم ندیدم. اوچه
اوچا جان، اوچا جان. نمهایی یک بچه تنهای تو کی رسد بر گوش تو ای مادرم. روزی عید است تو عذابم میدهد حسرتی آغوش تو ای مادرم. روزی عید است تو عذابم میدهد حسرتی آغوش تو ای مادرم. روزی تولید مبارک مادرم. جشنی امیدت مبارک مادرم. روزی تولیدت مبارک مادرم. جشنی امیدت مبارک مادرم. روزی تولیدت مبارک مادرم. جشنی امیدت مبارک مادرم. زرینه هنرمند جوان و موفق، دادرم محمد جان از تئاتر جوانان. یک قرصی بلند و افتخار زرینه، صاحب استعداد و هنر و دادرک نازنین. سلامت باشند.